फकत मेरे दिल से उतर जाइएगा बिछड़ना मुबारक बिछड़ जाइएगा. مامان میگفت نمیدونه چرا حس میکنه شما از خانم هانیه خوشتون میاد ولی خیلی خجالتین نمیتونید به زبون بیاری. چیو به زبون بیارم؟ همین که بگین ازش خوشتون میاد. همش به خاطر مامانتی که همچین حرفای گنده گنده ای میزنی. نه بابا همه این حرفا رو از خودم میگم. خودم همه چیه بهش گفته بودم. چی گفته بودی؟ این که رفته بودین خونه این خانمم نشسته بودین چای خورده بودین میخواستین بگین با من ازدواج کن ولی نتونستین ولی آخرم نگفتین. اینا رو هانیه بهت گفت؟ نه خاله متینه گفت با اونم دوستم. شاید شما همینطوری هم نمیتونی به زبون بیاری. چرا عصبانی ها غذاتو نمیخوری؟ دیگه نمیتونم سیر شدم. شب بخیر. وایسا بابا اگه با لبخند به خانمم بگی قبول میکنه. رو حرف پسرتم حرف نزن بابا. وای خدا. هانی این کارا چیه؟ چیه؟ من از صدای خندت اومدم ولی داری گریه میکنی. آها اونجوری که منو برای باباش خواستگاری کرد داشتم به اون میخندیدم. بعدم که یاد بیچارگیش افتادم از اون گریه‌ام گرفت متینه. بیچارگی چرا؟ میدونی دیشب یه جوری رفتار میکرد که انگار اونه که پدره. یه جورایی مثل پدری که دنبال دارو واسه نجات پسرشه ولی تو جیبش هیچ پولی نداره. بعد داره التماس میکنه که یکی جون پسرشو نجات بده. خب جونشو نجات بده، ثوابم میبری. خدا هم در عوض جون تو رو نجات میده. ولی جون من که در خطر نیست. خودت فکر میکنی که جونت در خطر نیست وگرنه دقیقاً لب مرگی. یادت باشه هانیه چیزی که از جون دادن و مردن بدتره اینه که کسی که دوستش داری از زندگیت بره بیرون. آقا بشیر این چمدون محوشه؟ بله. داره جایی میره؟ آره بذاریدش تو ماشین. چند روز دیگه اینجا بمونم؟ جلوی من باش حرف بزنید، همون حرفایی که من میخوامو بگید، بعد اون با هم حرف نزنید. خب خوشم نمیاد دیگه. صبحونه میخورم بعد میرم. کجا داری میری؟ جا که دارم، به جز اونم میتونم برم توی قبر. تنها میمونی؟ نه اون پیشم هست دیگه، کلی از خاطراتش با همه. اگه یاد حرفاش بیفتم کل روزمو میگذرونم. این دیگه آخرین چارمه که من هر روز یادش بیفتم ولی اون اصلا به هم فکر نکنه. محوش خواهش میکنم اینو نپرسیدی که روزا رو به یاد حرفاش بگذرونم شبا رو چی کار کنم؟ من ناراحتش کردم آیشه،
همچین زخمی بهش زدم. اگه از رو پشیمونی بشینم و اشک بریزم کل شبم میگذره. برای گذراندن زندگیم همین کافیه که اون با شور و حرارت به هم میگفت من تو رو دارم و الان میتونه بگی که من دیگه ندارمت مهوش. وایسا. آخه زنه که باید کرواتو ببنده. چرا؟ همینطوری. اگه نبندم اون یادم میافته. یادمم که بیفته عصبانی میشم و بعد؟ به نفع شوهرم نیست. خیلی خوشتیپ شدی. وایسا. کیفت یادت رفت. دیگه میتونی بری. تو نمیای؟ نه، اول کارمندا. خودت میگفتی که رئیس باید 1 ساعت بعد از کارمنداش بیاد. خودت هم 1 ساعت دیر میرفتی. خداحافظ. خداحافظ. پاشو برو رو مبل بشین. همش داری شیطونی میکنی ها. بیا اینجا. بله. امروز چطور شدم؟ بله. میگم منو ببین. دیگه نمیخوای؟ مخمو بزنی؟ این چه حرفیه میزنی؟ الان داری میترسی؟ دیوونه. دانیال هم که دیگه نیست. کاملا تنها. میخوای قهوه بخوریم؟ پیشنهاد دادنش که ضرر نداره. ببخشید مهوش. واقعا ببخشید. باشه پس قول بده بهم. اگه یه روزی با زن دعوا شد به دختر دیگه ای نگی که عجب چیزی شدی. نمیگم. البته تو تقصیری نداری. تقصیر امثال ما هاست. شوهر که هر روز نمیگه عجب چیزی شدی. مثل تو ندیدم. خیلی خوشگل شدی. بعد امثال ما وقتی از زبون یکی دیگه میشنویم حس میکنیم کسی مثل ما نیست. مثل خواهر بزرگترتم نه؟ زن تو بردار بیار پیشم. بهش میگم
ما هممون خوشگلیم، ولی از همه خوشگل‌تر نیستیم. حالا تو عروسی داداشش چی بپوشم؟ تازه میخواستم به جای بدلیجاتمون گردنبند رو بندازم. داداش اونم که اینقدر زود داره عروسی میکنه. باشه بگو من چی کار کنم؟ موتورم بفروشم پولمون کفاف نمیده. من که به جز تو دوستی ندارم. فکر میکردم تو رو که دارم دیگه دوستی نمیخوام. اصلا خودت بگو تا حالا پیش دوستی رفتم؟ همه دوستیام با توه. خیلی گشنته؟ خیلی. الان حاضر میشه. بیا مامانم اومد. اینجا چه خبره؟ دارم برای روحام املت درست میکنم. مگه این غذا نخورده؟ غذا نبوده چی بخوره؟ اون غذا درست نکرده براتون؟ پرستار ساعت 12 رفت. بهش زنگ زدن مادرش بیمارستان بستری شده بود. یکم صبر کنیم بابا. تقلب میکنی؟ نه خیلی خسته شدم بابا جونم، برای اینکه کلی مسئولیت رو سرم ریخته. آها. ساعت چنده؟ 4:05. پس هنوز زنگ نزده. کی؟ خانومم گفتش فردا خبر میدم. پس بازی کنیم؟ شما نمی ترسی؟ منظورم اینه نگران نیستی؟ نه دلیلی برای نگرانی نیست. حس میکنم لبخندشون طوری نبود. چطوری؟ اونطوری که به یکی میخندن. بیا بابا بیا بازی کنیم. بفرما دیدیم باختین؟ هر حرفی رو به دل میگیری یا؟ لبخند معلمم هیچی نبود. بابا بیا بریم شنا.
گفتم که تو شرکت نمیری. اون شهریار احمد عوضی آدم بدی. تو کسی کار نداشته باش مهوش. به من نگاه کن، من همسرتم، من شوهرتم. راحت بهت بگم دانیال، ما دیگه نمیتونیم با هم باشیم. هنوزم که عصبانی صبح حرف میزنی. صبحم همینو میگم، نمیتونیم با هم زندگی کنیم. دیوونه، من بدون تو نمیتونم زندگی کنم. ولی من میتونم زندگی کنم و میخوام زندگی کنم. از این رابطه خسته شدم. سلام عرض شد. گفتم غذامونو بیاریم با شما بخوریم. ایشون همسرمه. سلام، من افرا هستم. حتما منو میشناسی. بفرمایید داخل. اینجا جایی برای راحت نشستن نیست. صندلی‌ها رو میذاریم. میز نداریم. شما بشینید، من برم میز بیارم. منو میشناسی؟ بله. حتما داستانم هم شنیدی. نه، منو نگاه کن. خوب نگام کن و همیشه تو یادت بمونه. مانتی خیلی براتون احترام قائله. کاری که قبلا میکردم بهم گفته. خیلی شرمنده است. امروز که داشت حرف میزد گریش گرفت. مراقب باشید. بذاریدش اینجا. خیلی ممنون. فردا وسایلم میرسن. قبلیا؟ از قبلیا که چیزی نمونده. تو هم مثل قبلت نیستی یا؟ مثل من خوب شدی. میدونی کی خوب میشی؟ وقتی که بد بودنمون فایده نداره ولی مردم باور نمیکنن خوب شدیم. خیره، تو که فقط بد بودی، خائن نبودی. خیانت مثل یه زخم کاریه مانتی. خوبم که بشه باز جاش میمونه. من برم آب بیارم. الو، من روحامم خانم. خودم میدونم. شما گفتی تا فردا خبر میدم. باشه، اونو که میگم، ولی اول تو بگو ببینم پسره چی میگه. پسره؟ آره پسره. دارید بابامو میگین؟ آره. ازش بعدم میپرسم. برای چی؟ برای چی میخوای بعدن بپرسی؟ یعنی داری بهم توهین میکنی؟ آره؟ چطور میتونم به شما توهین کنم؟ خیلی باحالی. من اینجا جواب مثبت بدم بعد پسره بگه که نمیتونم با هانیه ازدواج کنم. آره؟ خب توهین نمیشه اینطوری؟ اصلا اینطوری نمیگه، باور کنید. جز صورتم هم میبوسه. پشت خطین؟ آره. خب بگی دیگه، جوابتون مثبته؟ یه ساعت بهم فرصت بده. بازم؟
تو همچین کارایی نباید عجله کرد روحان. پسره رو ببینی میفهمی خیلی دیر شده. گوشی رو قطع میکنم، پسره داره میاد. ای وای، تو خونه من دارین ظرف میشورین؟ تو خونه شما داریم بشقابای خودمونو میشوریم. فکر کنین خونمون آب قطعه. بعدشم من برادرتونم. قبول کنید که من برادرتونم. خواهر برادر خیلی کار برای هم میکنن. دیگه چه کاری بلدی؟ فقط شما امر کنین. ازت بر نمیاد. ازم بر نیادم بازم انجام میدم. قول میدم. لطفا میری پیشش؟ بهش التماس میکنی و بگی یه بار منو ببینه، فقط یه بار. طلسم این خونه بشکنه، بوی تعفن خیانتم ازش بره. میتونی مانتی؟ خواهش میکنم برو. یه چیزی بپرسم، پیشش میری؟ پس فقط اینو نگو که بیا ببینش. ازش بپرس چرا نمیتونه ببخشتش. اشتباه کرده، گناه کرده، قبول دارم، اونم قبول داره. ولی به اندازه کافی توبه هم کرده. برو بهش بگو خدا قبول میکنه، تو چرا قبول نمی کنی؟ خیلی ها هستن مانتی که بعد از طلاق دوباره ازدواج کردن. خب اینا هم همینطور. طلاق برای ازدواجه، نه برای عشق. چیزی که عشق مردو عوض میکنه فقط خیانته. اگه خیانت بخشیده بشه، مرد باید خدا بشه. اون از خدا بودن میترسه. چرا دارین میاین اینجا؟ آخه بابام خبر نداره دارین میاین. خب جالب نیست که دختر حاضر بشه و بیاد و پسر فرار کنه. هنوز نرسیده؟ الان میرسه. وای خدا. باشه فعلا قطع میکنم، برم به بابام بگم سریع حاضر شه. یه چیزی بگم خاله متینه؟ آره بگو. حالش چطوره؟ حالش خوبه، یعنی خیلی خوشحاله. این خوبه، پس بله رو میگه. مطمئن نیستم، ممکنه خنده خنده هر چیزی بگه. وای اومد، خدافظ. ای خانم شما، این عجب سرپرایزی. خیلی خوشحال شدم دیدمتون. عجب فیلمی بازی میکنی. فیلم؟ خبرشو دارم، چون اومدن من برات سورپرایز نبود. میدونستی دارم میام. خبر داشتم ولی مطمئن نبودم که واقعا بیاین. همه چی ردیفه؟ ردیف؟ آره، یعنی پسر اوضاعش چطوره؟ خوبه؟
به پسره الان گفتم همین که شنید دوید تو اتاقش. دوید تو اتاقش؟ پسره مثل فنر از جاش پرید و دو شرق میریخت. تو رو چی کارت کنم من؟ بله. سلام، هانیم. سلام. لطفاً بیایید پایین. باید همو ببینیم. الان میام. گوش کنید. بله. روحام پیشمون نباشه. قول میدی؟ میگم پیشمون نباشه. قول. باشه. بابات خوشحاله؟ من که ندیدم، اونجا نبودم. باشه، قصه نخوری. اینا که من باید به شما بگم. قصه نخور مامانی، از این اتفاقا پیش میاد. چی پوشیده اومده؟ قشنگ شده آره؟ انگار اومده عروسی، عروسکی شده به خدا. مامان بابا میگفت اگه میخوای بچگی پدرتو ببینی، اولین پسرت که اومد و ببین. دقیقاً عین پدرته. پدر منم همینو گفت. روحام که به دنیا اومد اون گفت فکر نکن که این روحامه، این خود منم. حتی اگه بمیرم هم حس میکنم نمردم، چون روحام این منه. من الان حس نمیکنم پدرم فوت کرده، اصلا همچین حسی ندارم. پس پدرتون اومده بود خواستگاری منو، ازم خواست که بگم بله. نه اون بیشرف. به پدر که بیشرف نمیگن. اون موقع دقیقاً پدرتون بود. خودم با دقت تو چشمش نگاه کردم. موقع خواستگاری واقعاً عشقو تو چشمش حس کردم. اینو دیدم که به خاطر پسرش مثل یه پدر بداخلاق حسابی خودخواه شده بود. برای همین نتونستم نبگم. من این خواستگاری رو قبول میکنم. حلقه نامزدی هم با خودم آوردم. اگه قبول دارید دستتون کنید. هر وقت دستتون کردید بهم زنگ بزنید. اگه نه که خب متوجه میشم حرف پدرتون رو قبول نکردید.
این چیه؟ غذای شماست آقا. برای چی؟ کی داده؟ من دادم. یادت اون اولو از خونه غذا می آوردی؟ 2 تا شامی، سالاد گوجه و خیار، 2 تا نون، خورش از شب مونده، بعضی وقتا هم 1-2 تا شیرینی می آوردی. شما میتونید برید. خواستم دیگه هی بهت نگم الان تو چه وضعیت و حقارتی افتادی. از صندلی ریاست چقدر پایین تر اومدی. بس کن. من شوهرتم مهتاب. آره هستی. تو خونه شوهر باش، ولی سر کار باید کارمند باشی. و همسر عزیزم، خودت که میدونی چقدر به این کار نیاز داری. آره میدونم. خداحافظ. وایسا. سرویس اومده دنبالت بری اداره. اتفاقا حسن آقا و آقای شمس هم توشن. باهاشون تو راه گپ بزن. اینم غذات. خداحافظ عزیزم. روز خوش. حس کردم درست میگه. بهت زنگ میزنه ولی تو نیستی. باهات حرف میزنه ولی تو نیستی. خب میسوزه دیگه. اونجا خونه پدرم بود. نباید میرفت اونجا. خب خودت بخرش. تو که میتونی کل ساختمونو بخری. نمیخواستم بخرمش. میخواستم یکی دیگه بخرتش. یکی دیگه. داری ازش انتقام میگیری؟ به خدا قسم انتقام نمیگیرم. دارم با خونم داستانو مینویسم. مینویسم که خیانت حق اون بود. از حقشم استفاده کرد. منم از حقم نمیگذرم. باشه؟ بله. اسمتون چی بود؟ آقا مانتی؟ باشه. این لیوان آبو جلوت میذارم. اینو 7 بار بخون. وقتی خوندی 3 بار به لیوان فوت کن. بعدم آبو بخور. ایشالله میاد و میمونه.
से उतर जाइएगा, बिछड़ना मुबारक बिछड़ जाइएगा।